به طور متوسط زمستون از هر 5 نفر یه نفرمون سرما میخوره. بنابراین جای تعجب نیست که این بازار برای شرکت‌های داروسازی بسیار جذابه. توی یه داروخونه به این کوچیکی 23 نوع شربت، قرص و داروی ضد سرفه وجود داره. همشون هم میشه بدون نسخه پزشک خرید. اما واقعاً فرق این همه داروی مختلف ضد سرفه با هم چیه؟ چه ماده‌ای توشون به کار رفته و واقعاً چقدر هر کدومشون مؤثرن؟ برای گرفتن جواب سراغ متخصص سرفه رفتم. سلام. پروفسور مورسی اینجا چه خبره؟ انگار مهمونی گرفتیم، ودکا و لیمو ترش و فکر کردم قرار مطالعه کنیم در مورد سرفه. واقعا داریم درباره سرفه تحقیق میکنیم. تمام سرفه ها به دلیل حساس شدن عصبای گلو به وجود میان. برای ایجاد واکنش سرفه ما با استفاده از فلفل این عصبا رو تحریک میکنیم. ولی اول باید ماده محرک رو که باعث تندی فلفل و ایجاد سرفه میشه جدا کنیم. سرفه یه واکنشه. ابتدا یک عامل محرک باید اعصاب گیرنده سرفه رو تحریک کنه. این عامل میتونه باکتری، ویروس، جسم خارجی مثل فلفل تند یا حتی اسید معده باشه. برای اینکه راحت تر بفهمیم سرفه چطور ایجاد میشه، پروفسور موریس یک کوکتل سرفه برای من درست کرده. مواد لازم، فلفل تون، ودکا به مقدار کافی. واقعا قرار رو این استشمام کنم؟ آره. بیا یکم جلو، یه نفس عمیق بکش. مثل گاز اشکاور بود. آره ببین، میشه از نظر علمی بگین الان چه اتفاقی افتاد؟ ماده محرک الان توی این بخار هست که با استنشاق این مواد به عصبای گلوی شما برخورد کرد. وقتی موادی که باعث تندی فلفل میشه رو به داخل ریه هات میفرسی، این مواد به عصبایی که باعث سرفه میشن میچسبن. بنابراین سرفه میکنی. چه جالب. حالا که فهمیدیم سرفه چطور ایجاد میشه، ببینیم چطور میشه جلوش رو گرفت. شربت‌های ضد سرفه پشت گلو رو میپوشونن و مانع برخورد مواد تحریک کننده به اعصاب گیرنده سرفه میشن. اما آیا یه شربت خونگی هم میتونه به اندازه این داروها جلو سرفه رو بگیره؟ برای تهیه نسخه مامان پز شربت ضد سرفه، یه مقدار لیمو ترش رو با کمی عسل و آب جوش مخلوط میکنه. شربت آماده است، فقط سرفش کمه. جایی نگرانی نیست. این بار پروفسور موریس و همکارش با یک گاز محرک قوی تر منتظر منن. این بار مستقیم دارین گاز فلفل رو میفرستید تو ریه هام؟ بله، پودر فلفل قرمز. من و همکارم این آزمایش رو شما انجام میدیم و همکارم ضبطش میکنه. ما ماده ای که باعث تندی فلفل میشه رو تبدیل به بخار کردیم و شما با استنشاق این گاز سرفه میکنی. این روش علمی تر و خیلی دقیق تره. خیلی خب، حالا آروم نفس بکش. دم و بازدم. حالا یه نفس عمیق. حالا وقتشه که ببینیم مخلوط عسل و لیمو ترش آب گرم اثر میکنه یا نه. یه جرعه، شاید هم یکم بیشتر. حالا یک بار دیگه نیاز به تولید سرفه داریم که ببینیم آیا لیمو ترش عسل واقعا جلوی سرفه رو میگیره. دستگاه رو بذار رو دهنت. آروم دم بازدم. فوق‌العاده است، شبیه معجزه است. آره عین معجزه است. ماده که فرستادی توی ریه‌هام واقعا قوی بود، جدا احساس خفگی می‌کردم. این عصبای گلو رو آروم می‌کنه و سرفه شما رو هم کم می‌کنه. ثابت شد دارویی که مامانا تجویز می‌کنن موثره. روش‌های درمانی مادرها همیشه درسته. خیلی از شربت‌ها و قرص‌های ضد سرفه از همین اصل استفاده می‌کنن و باعث جلوگیری از سرفه میشن. اما خیلی ها این داروها رو میخرن تا علاوه بر سرفه علائم دیگه مریضیشون هم کمتر بشه.
در مورد تاثیر داروهای ضد سرفه موجود در بازار چی میشه گفت؟ بیشتر داروهای بدون نسخه شربتن، ولی بعضیاشون مثل این قرمزه توشون دکسترومترفان دارن که داروی کمکیه. یعنی اگر سرفه خیلی بد باشه من این دارو رو به شربت لیمو و عسل اضافه میکنم. این یکی دارو چطور؟ این یکی اکسپکتورانته، برای سرفه‌های خلطدار مصرف میشه و توش گایافنزین داره. خیلی به سرفه‌های خلطدار کمک نمیکنه، شاید خیلی کم سرفه رو آروم کنه. ما داریم روش تحقیق میکنیم تا بیشتر بفهمیم. خودتون وقتی سرما میخورید و سرفه میکنید از کدوم یکی استفاده میکنید؟ من بچه‌هام به خصوص به اونا لیمو و عسل میدم و اگه اون کمکی نکنه مخلوط دکسترومترفان میدم. داروی ضد سرفه رو برخلاف مخلوط لیمو ترش و عسل بیشتر از روزی 3 یا 4 بار نمیتونید مصرف کنید. ضمن اینکه هر دارویی هم عوارض جانبی خودشو داره. اما از اون طرف شرکت‌های داروسازی میگن تمام داروهای ضد سرفه به تایید سازمان دارو رسیده و عوارض جانبیش هم به روشنی در توضیحات موجود در بسته‌بندی داروها اومده. قرص‌های مسکن پرفروشترین و پرمصرفترین دارو در ایران و در خیلی دیگه از کشورها هستند. سال گذشته مردم بریتانیا 500 میلیون دلار بابتش پول خرج کردند. ولی اطلاعات ما در مورد این مسکن‌ها تا چه حد درسته؟